سلام دوستان عزیز، امیدوارم که حالتون خوب باشه، شب و روزتون خوش. امروز روز اول چالش 10 روزه من هستش در مورد خودم و در مورد اینکه چرا و به چه علتی این بیزینس آنلاین رو انتخاب کردم برای کسب درآمد. امیدوارم که تو این 10 روز همراه من باشید. امروز میخوام از خودم بگم و علت این که این بیزینس رو من برای کسب درآمدم انتخاب کردم. همونطور که میدونیم من اسمم آزاده هست، آزاده حبیبی، مهندسی کامپیوتر و مستر MBA از دانشگاه فردوسی مشهد دارم. بک‌گراند شغلیم تو ایران آیتی بوده و یه مدت برای شرکت بیمه کار میکردم به عنوان مشاور. حدود 6 سال پیش مهاجرت کردم و از طریق ازدواج جوین شدم به همسرم در استرالیا، در پرس استرالیا زندگی میکنم. خب دغدغه‌های همه ما مهاجرا یه جورایی شبیه همه. حالا یکی مثل من راحت تر اومدی، میگن تو که راحت اومدی ازدواج کردی، راحت اومدی، درسته، ولی خب اینو قبول دارم که راحت تر اومدم نسبت به کسایی که خودشون تنها اومدن یا با خانوادهشون بدون حمایت تنها اومدن توی کشور که نه زبانشو بلد بودن، نه کاری داشتن، با هیچ چیز آشنا نبودن. خب مطمئنا اونا خیلی بیشتر بهشون سخت گذشته. ولی خب دغدغه و مشکلات همه ما اول زبان هستش و بعد پیدا کردن شغل هست. اینه که برای همه ما این مشکلات یکیه به نظر من، برای بیشتر مهاجرا. خب سال اول مهاجرتم که تصمیم گرفتم خب رو زبانم کار کنم، به خاطر اینکه اون زبانی که ما تو ایران خونده بودیم، زمانی که من اومدم استرالیا با اکسنت استرالیایی که آشنا شدم دیدم واقعا من هیچ متوجه نمیشم، باید رو زبانم خیلی کار کنم. خب اون یک سال اول سرتیفیکیت های تیری و فور زبانی گرفتم. سال دوم اپلای کردم برای کار، اما چون لوکال اکسپریانس نداشتم و از طرفی هم مدارک ایران رو خب خیلی اینجا قبول نمی کنن. من نمیتونستم بگم مثلا مستر دارم، چون اصلا اوور کوالیفای می شدم، باید می گفتم مثلا لیسانس دارم و چون مدارک ما رو قبول نداشتن تصمیم گرفتم که باز برم مدارک آیتی اینجا رو بگیرم. خب باز یک سالم اینجوری برای مدرک گرفتن من گذشت و سال سومم که دیگه باردار شدم و نتونستم دیگه اپلای کنم برای کار و با به دنیا اومدن دخترم کلاً همه چی عوض شد، پلنا عوض شد و تصمیم گرفتم که دیگه دنبال کار آفلاین نگردم. همیشه تو ذهنم این بود که یه جوری میشه آنلاین کار کرد، ولی نمیدونستم که چه جوری. خیلی‌ها بیزینس خودشونو دارن خیلی راحت درآمد دارن، خیلی راحت دارن تو خونهشون کار میکنن. همیشه برای من علامت سوال بود. حتی رفتم دانشگاه اینجا و پرسیدم برای کورسای دیجیتال مارکتینگ که دیجیتال مارکتینگ رو اینجا یاد بگیرم، کورساشو بگذرونم و خب خودم یه بیزینس را بندازم یا ازش استفاده کنم از مهارت‌هاش. حالا جای مختلف تو پلتفرم‌های مختلف دیگه یه جورایی پول در بیارم. وقتی رفتم دانشگاه پرسیدم، خب کورساش خیلی گران بود، بین 18,000 تا 21,000 دلار بود کورساش. خب برای من خیلی زیاد بود. بعد حتی با همسرم هم گفتم خب مشکلی نداره، تو برو بگذرون. گفتم خب حالا من این هزینه رو بکنم، این مدرک دیجیتال مارکتینگ هم بگیرم، خب بعد من کجا برم کار کنم؟ باز همون مسیر سخت رو دوباره من باید طی کنم، دوباره اپلای کنم، کار پیدا کنم، اینجوری که نمیشه. دوباره رفتم مدارک مایکروسافت رو گرفتم. گفتم شاید بتونم اینجوری کار آنلاین پیدا کنم یا حداقل اپلای کنم، سریع کار برام پیدا بشه. مدارک مایکروسافت هم واقعا دیگه معتبرترین مدارک، فکر نکنم بیشتر معتبرتر از مایکروسافت وجود داشته باشه توی آیتی. خب مدارک مایکروسافت واقعا معتبر همه جای دنیا. 3 مدرک مایکروسافت هم گرفتم. در حین اینی که داشتم مدارکم رو میگرفتم و به بیزینس آنلاین فکر میکردم، این تبلیغ بیزینس خودمون، بیزینس آنلاین رو دیدم توی سوشال مدیا. بعد همیشه
گوشه ذهنم این بود که همچین بیزینسی هست، ولی خب واقعا مطمئن نبودم که اصلا این کار میکنه، قانونیه، چجوریه. چند بار که تبلیغات رو دیدم خب چرا من اصلا تحقیق نکنم روی این بیزینس. ثبت نام کردم، ایمیل دادم، خب برای من وبینار رو فرستادن، روش فکر کردم. بعد رفتم با همسرم صحبت کردم، گفتم که همچین بیزینسی هست، من تحقیق کردم، مثلا همه جوری برای من اوکیه، تو هم تحقیق کن. اونم البته من هیچ موقع در مورد اینجور چیزای جدی با هر کسی مشاوره نمی کنم، چون میدونستم همسرم هم تحقیق میکنه، الکی نمیگه آره نه اسکم و فلانه یا آره خوبه، نه تحقیق میکنه و مطمئن جواب میده. واسه همون ازش مشاوره خواستم. به نظر من واقعا مشاوره گرفتن از به طرفتون خیلی باید مطمئن باشین که بخواین ازش مشاوره بگیرین. باید مطمئن باشین که تحقیق میکنه، جواب میده، نه اینکه مثلا همین جوری جواب میده که نه این مثلا به نظر اسکم میاد یا نه به نظر خوب میاد. همسر منم از این اخلاقی داره که مثلا حتما روش فکر میکنه، تحقیق میکنه، بعد جواب میده. بهشم گفتم من یه هفته بهت فرصت میدم که تو روی این بیزینس تحقیق کنی و به من اوکی رو بدی، یا اگر واقعا قانونی نیست جواب به من بدی که من دیگه روش فکر نکنم. بعد که تحقیقش رو کرد و گفت نه آزاده همه چیش اوکیه، واقعا فرصت خوبیه، منم ازت حمایت میکنم، واقعا روش فکر کن، تو هم اگه دنبال درآمد خوب هستی اون درآمد رو به تو میده، چون هم مهارت‌ها رو بهت یاد میده، اینجوری که من تحقیق کردم مهارت‌های دیجیتال مارکتینگ رو بهت یاد میده، همین که دیگه خودت بیزینس خودت رو داری. که منم چند وقتیه که این بیزینس رو شروع کردم، امید خدا واقعا راضیم، تا الانشم موفق بودم و پیشنهاد میکنم دوستانی که دنبال یه بیزینس آنلاین هستن مثل من که دوست ندارن بچه کوچیکشون رو حالا اون مایلستونای بچهشون رو از دست بدن، صحبت کردن بچهشون، راه افتادن بچهشون و اون خاطره های خوبی که با بچهشون میتونن تو اون سن کوچیک که هیچ موقع دیگه تکرار نمیشه، اون خاطره ها رو برای خودشون زنده نگه دارن، پیشنهاد میدم که حتما این بیزینس آنلاین رو روش تحقیق کنن، فکر کنن و مطمئناً پشیمون نمیشن. مثل منی که هم مهارت‌هاش رو یاد گرفتم برای کارم، مهارت‌های دیجیتال مارکتینگ رو یاد گرفتم، همین که یه جورایی تو رشد شخصی من داره کمک میکنه. فقط این بیزینس برای کسب درآمد نیست، به نظر من یه جورایی داره به رشد شخصی و یه جورایی برای پیشرفتمون توی همه جهات، سلامتی، زندگی، مایندستمون و تو همه جهات داره بهمون کمک میکنه این بیزینس آنلاین. ممنون که وقت گذاشتید صحبت‌های منو، ممنون از همه شما دوستان عزیز که لایو منو الان دارید تماشا میکنید، خیلی ممنون. 9 روز دیگه من با شما لایو دارم، ممنون میشم همراه هم باشین. امیدوارم که صحبت هم خیلی بورینگ نبوده باشه. خیلی خوشحالم، میبینمتون. خدا نگهدار.